که شیخ صدوق در عیون روایتی نقل میکنه. مضمون این روایت اینه: نظر به صورت ذریه اون حضرت عبادته. این کلمه از کجا نشأت میگیره؟ نظر به کعبه عبادته، نظر به مصحف عبادته، نظر به صورت عالم عبادته، نظر به صورت یک فاطمی که فقط انتساب به او داره عبادت. بعد سوال شد از امام هشتم، این که نظر عبادته، نظر به ائمه از ذریت، بیان امام اینه که این نظر به همه ذریه فاطمه است. یعنی اون سیدی که 14 قرن بعد هم بیاد، با نظر به قیافه او عبادت. این یک روایت. روایت دیگر در امالی شیخ صدوقه و اون روایت اینه که روز قیامت که میشه ظلماتی محشر رو میگیره. بعد که این ظلمت سیطره پیدا کرد، ناگهان یک انواری در محشر ظهور میکنه. مردم متحیرن که اینها چه طبقن، ملائکن، انبیان، شهدان. منادی ندا میکند انبیا نیستند، شهدا نیستند، اینها ذریه پیغمبر خاتمند. در هر سیدی که این دو خصوصیت پیدا بشه، اول از منهاج رسول خارج نشه، دوم لوث معصیت به دامنش ننشینه، این سید در دنیا نظر به صورتش عبادت میشه، در قیامت هم چراغ فروزان عرصه محشر میشه.